شاگردای عزیز و دوست داشتنی دخترها و پسرای خوب سلام. با امید از اینکه جور و صحتمند باشین و کار خانگی را انجام داده باشین و درس جدید را مرور کرده باشین و مواد درسی با خود داشته باشین، یعنی کتابچه و قلم، درس امروز خود آغاز میکنیم. قبل از اینکه درس امروز آغاز کنیم، درس گذشته ما و شما چی بود به یاد دارین؟ بله، آینه های مستوی. یک بار درس گذشته را مرور میکنیم. آینه های مستوی آینه های هستند که یعنی هر سطح مستوی صیقلی که نور را به طور منظم انعکاس بده و تشکیل تصویر شوه، این را به نام آینه مستوی یاد میکنیم. و همچنان ما و شما دیدیم که در آینه های مستوی تصویر، فاصله تصویر مساوی با فاصله جسم بود و همچنان تصویر متناظر بود و دیگر تصویر مجازی در آینه های مستوی تشکیل میشد. این البته بود درس گذشته ما و شما. درس امروز هم نظر به اینکه ما گفتیم که فاصله تصویر در آینه های مستوی مساوی با فاصله جسم است، ما امیر امروز یک بار دیگه میخوانیم و تجارب انجام میتیم که آیا همین گپی که میزنیم درست است یا نه. درس امروز ما و شما هست صنف هفتم، مضمون فیزیک، موضوع فاصله تصویر، صفحات شام 68 و 69. هدف آموزشی که ما در این درس داریم، شاگردان در پایان درس به هدف ذیل دست می‌یابند. دانستن این که در آینه های مستوی فاصله تصویر از آینه مساوی با فاصله جسم از آینه می باشد. البته ما این را در درس امروز همین یک هدف داریم که انشالله به هدف خود می رسیم. برای از این که ما بدانیم فاصله تصویر و جسم در آینه های مستوی چی رابطه با هم دارند، تجربه ذیل انجام می دیم. خب قبل از تجربه را انجام بدیم، تجربه را یا فعالیت را یک بار مرور میکنیم. خب الف، شیشه مستطیل شکل را مطابق شکل بالای میز قرار داده، در دو طرف آن یک شمع روشن و یک شمع خاموش بگذارید. از جانب شمع روشن به طرف شمع خاموش نگاه کنید. ب، شمع خاموش را طوری از جایش حرکت بدید تا شمع خاموش با تصویر شمع روشن در حقیب شیشه منطبق شود. در این لحظه شمع خاموش در حقیب شیشه روشن به نظر می رسد. جیم، فاصله شمع خاموش و شمع روشن را تا شیشه اندازه بگیرید و نتیجه را یادداشت نمایید. از این آزمایش چی نتیجه می گیرید؟ خب شاگردای عزیز، حال ما تجربه را اجرا می کنیم. برای اجرای تجربه دو دانشم گوگل، گیرای آینه که آینه را محکم می گیرم، خطکش، ببخشین شیشه به جای، چون که ما باید تصویر ببینیم، به اون خاطر از شیشه استفاده می کنیم. خب حالا شاگرده عزیز زیره شمع روشن، گفتیم یک آینه، یک شیشه رو در نظر میگیریم، یک شمع روشن و یک شمع خاموش. شمع خاموش حرکت میتیم تا وقتی که با تصویر شمع روشن منطبق شود. حالا ببینید شاگردای عزیز، این شمع ما خاموش است. ما این حرکت میتیم تا وقتی که تصویر اردوشم با هم شمع خاموش با تصویر شمع روشن منطبق شود. حالا ببینین کاملا ایش هم وقتی که تصویر شمع خاموش با تصویر شمع روشن منطبق شد، ما شمع خاموش هم روشن میبینیم. حالا به خاطر که بفهمیم که فاصله تصویر مساوی به فاصله جسم است، فاصله اردوشمع از شیشه اندازه میکنیم توسط خطکش. ببینین ای از 13 و همچنان میاییم شمع روشن هم اندازه میکنیم. و ای هم هست 13. هر دوش با هم مساوی است. پس از اینجا میفهمیم که فاصله تصویر مساوی به
فاصله جسم است. خوب شاگردای عزیز، از این فعالیت ما همین نتیجه را گرفتیم که در آینه های مستوی فاصله تصویر مساوی با فاصله جسم از آینه می باشد. حالا به خاطر از این که شما خوبتر بفهمین که چی طور تصویر در آینه مستوی تشکیل میشه، برای جواب دادن به این سوال تجربه زیر را انجام میدیم. خوب شاگرد عزیز، قبل از این که تجربه را اجرا کنیم یک بار تجربه را یا فعالیت را میخوانیم. یک چوب را مطابق شکل رو بروی آینه بگذارید. چون میدانید که فاصله تصویر و جسم از آینه با هم برابرن، بنابراین موقعیت دو نقطه جسم را با آسانی پیدا کرده میتوانید که با اتصال آن دو نقطه موقعیت تصویر جسم معین میشود. یک کاغذ ایفور یا یک تخته کاغذ سفید کار است، خطکش کار است و همچنان آینه مستوی. همین کاغذ ایفور ما را میبینیم که چند سانتی است. کاغذ ایفور ما 20 سانتی است. با فاصله 10 سانتی متریش اینجا ما یک نقطه را نشانی میکنیم. آینه را در این فاصله چی میکنیم؟ قرار میدیم. وقتی آینه را قرار دادیم، قلمه به هر فاصله که دل ما خواست قرار میدیم در مقابل آینه. دو نقطه از این را نشانی میکنیم. همچنان یک خط اینجا رسم میکنیم. در پیش روی آینه یک خط میکنیم. آینه را پس میکنیم. پنسل را پس میکنیم. نقطه را از دو نقطه را به هم وصل میکنیم. بعد از او فاصله نقطه را اندازه میکنیم. فاصله نقطه از آینه از 6 سانتی. با عین فاصله در حقیب آینه ما 6 سانتی را عین نقطه را در حقیبش اینجا انتخاب میکنیم. 6. همچنان به این طرف هم به فاصله 6 سانتی متر انتخاب میکنیم. این دو نقطه را به هم وصل میکنیم. فاصله تصویر را به این شکل ما به دست میاریم. البته شما میتونین که در اینجا خط بکشین. در اینجا هم یک خط بکشین. به همین ترتیب فاصله تصویر و فاصله جسم شما به دست میاریم. فاصله تصویر از آینه. تشکیل تصویر در آینه های مستوی نور منعکس جزء اساسی می باشد. تصویر در آینه های مستوی از تقاطع شعای منعکس یا تقاطع امتداد یافته اشعه منعکس با خط عمود در عقب آینه تشکیل می شود. چون تصویر در آینه های مستوی از تقاطع امتداد یافته نور منعکسه و خط عمود در عقب آینه تشکیل میشه، لذا تصویر در آینه های مستوی مجازی است. ببینین این جسم است. از جسم دو شعاع بالای آینه وارد شده. شعاعات منعکس شدن. شعاعات منعکسه به چشم ما آمد. این شعاعات در عقب آینه، شعاعات منعکسه را در عقب آینه امتداد میدیم. شعاعات منعکسه یک دیگر خود در این نقطه قطع میکنه که در اینجا تصویر نقطه A یا تصویر جسم A چی میشه؟ در عقب آینه تشکیل میشه. چون بیشتر گفتیم که از امتداد یافته شعاعات منعکسه تصویر تشکیل شده، بنابراین تصویر مجازی میباشه. شاگرد عزیز، به خاطر از اینکه شما بتانین طریق رسم کردن از این یاد بگیرین، من این را بالای تخته براتون کار میکنم.
فرض کنیم یه آینه است. جسم ای را در اینجا در نظر میگیریم، یا از جسم گفتیم دو شعاع بالای آینه میتابه. شعاعات وارد است، بالای آینه وارد شده، این شعاعات انعکاس میکنه. شعاعات منعکسه به چشم ما اصابت میکنه. شعاعات منعکس است. این شعاعات یکدیگر خود قطع نکردن. بنابراین چی میکنیم؟ این شعاعات در عقب آینه امتداد میدیم. در اینجا یک دیگر خود قطع کردن که در اینجا تصویر ای را به ای زبر نشان میدیم. ببینین تصویر ای در نقطه ای زبر تشکیل شد. چون گفتیم از امتداد شعاعات منعکس را چی کردیم؟ امتداد دادیم در عقب آینه، به نقطه نقطه نشان دادیم که از این فرق شود. شعاعات منعکس را در عقب آینه امتداد دادیم، شعاعات منعکس یک دیگر خود را در نقطه ای زبر قطع کردن، که از این سبب تصویر در آینه های مستوی مجازی می باشه. خب شاگردای عزیز، خصوصیاتی که تصویر در آینه های مستوی داره، یکی که ما دیدیم که فاصله تصویر مساوی به فاصله جسم بود، دومی که تصویر متناظر تشکیل میشه، سومی که تصویر چون از تقاطع امتداد یافته شعاعات منعکس تشکیل میشه، بنابراین تصویر در آینه های مستوی مجازی هست. این بود شاگردای عزیز درس امروز ما. یک بار درس به طور خلاص براتون بیان میکنم. تصویر در آینه های مستوی، در آینه های مستوی جزء اساسی شعای منعکس می باشه. تصویر در آینه های مستوی از تقاطع شعاعات منعکسه و یا تقاطع امتداد یافته شعای منعکسه در عقب آینه تشکیل میشه. که تصویر در آینه های مستوی گفتیم چون از تقاطع امتداد یافته شعاعات منعکس تشکیل شده، بنابراین تصویر مجازی هست و همچنان فاصله تصویر مساوی با فاصله جسم میباشه و تصویر در آینه های مستوی متناظر است. این بود درس امروز ما شاگرد عزیز. خدا کنه که درس فرا گرفته باشین و ما کار خانگی برتان در نظر گرفتیم. اگر فاصله جسم از آینه 40 سانتی متر باشد، فاصله تصویر را معلوم نمایید. دو، خصوصیات تصویر در آینه های مستوی را نام بگیرید. این سوالات شما حل میکنید. خب شاگردای عزیز، با امید از اینکه درس گذشته را مرور کنین و درس جدیدتان هم یک بار مرور کنین و سوالات کارخانگی را حل کنین، به امید موفقیت های هرچی بیشترتان. خدا حافظ تا دیدار بعدی.